السلام علیکم حضرات، آپ سب کی خدمت میں ایک بار پھر ایران کلچر ہاؤس ایک نئے ویبینار کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج ہمارا موضوع گفتگو یہ ہے کہ امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کی جو ادبی اور ثقافتی شخصیت ہے، اس کا ایران اور پورے جہان پہ اس کے کیا تاثرات قائم ہوئے ہیں، اور دنیا نے ان کی شخصیت کے نتیجے میں حاصل ہونے والی فیوز و برکات کے لیے کیسے رسپونڈ کیا ہے اور اس کو کیسے دنیا نے لیا ہے۔ اور آپ کی شخصیت میں جہاں بہت سارے پہلو ہیں اور بہت ساری جہات ہیں، اس میں ایک پہلو یہ بھی ہے کہ آپ ایک انتہائی غیر معمولی ادبی شخصیت کے مالک بھی تھے، اور ایک شاعر بھی تھے، اور فلسفی بھی تھے، استاد بھی تھے، فقیہ تھے، مرجع تقلید تھے، اور ایک انتہائی مستقبل اندیش سیاست مدار بھی تھے، اور اسلامی انقلاب کے معمار اور اس کے بانی تھے، جو آپ کا انتہائی اہم کارنامہ ہے، اور ایک ایسا کارنامہ ہے کہ جس کے اثرات کو صرف ایک ملک جغرافیہ میں محدود تصور نہیں کیا جا سکتا، بلکہ اس کے اثرات پوری دنیا پر پڑے ہیں۔ آج ہم اس عظیم شخصیت کے بارے میں گفتگو کرنے جا رہے ہیں، جس کے تعلق سے میں اپنی اس گفتگو کی شروعات میں یہ عرض کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ نہایت خوش نصیب ہیں اس ملک کے عوام یا اس زبان اور اس ثقافت سے جڑے ہوئے لوگ دنیا بھر میں، جو ایسے گویا رہبر ان کے ملک سے متعلق رہے ہیں اور اب بھی ہیں، کہ جو اپنی تمام تر ہمجہت شخصیت کے باوجود ایک انتہائی اعلیٰ قسم کا ادبی ذوق ان کے یہاں پایا جاتا ہے۔ وہ شاعر بھی ہیں، ادیب بھی ہیں، جو کہ عام طور پر کسی ملک کی سربراہی اور ہیڈ آف دا نیشن ہونے کے بعد اس قسم کے ذوق جو ہے وہ اس طریقے سے شخصیت میں نمایاں نہیں ہو پاتے ہیں۔ مگر ہم نے دیکھا کہ امام خمینی ایک عظیم استاد، ایک فقیہ، ایک مرجع تقلید اور ایک عظیم شخصیت ہونے کے ساتھ ساتھ آپ ایک انتہائی گویا قادر الکلام شاعر بھی تھے، اور آپ کی شاعری کا عرفانی اثاثہ آج دنیا میں محفوظ ہے، اور دنیا بھر میں لوگ اکیڈمکس میں اس کے اوپر ریسرچ کر رہے ہیں، اس پر نئے نئے نکات اس کے حوالے سے سامنے آ رہے ہیں۔ میں ظاہر کہ اس پروگرام میں ہند و ایران سے ہمارے پاس مہمان ہیں جو اس عنوان سے گفتگو کریں گے۔ مجھے ظاہر کہ اردو کے ساتھ ساتھ دوسری زبان کا بھی سہارا لینا پڑے گا، لہٰذا میں اپنے فارسی زبان مہمانوں کی خدمت میں بھی کچھ عرض کر دوں۔ عرض سلام و احترام دارم خدمت دوستان ایرانی و فارسی زبان جهان که این برنامه رو تماشا میکنند و خیر مقدم عرض میکنم خدمت همه عزیزان و استادان گرامی که در این برنامه خلاصه تشریف آوردند و انشاءالله از نظرات ارزشمندشون ما بهره‌مند خواهیم شد. من در ابتدای برنامه میخواستم تبریک بگم به ملت شریف ایران و کسانی که با این زبان و فرهنگ عشق می‌ورزند. این که خیلی کم دیده شده در دنیا که رهبران یک مملکت با وجود همه مشاغل و مناصب، با وجود شخصیت چند بعدیشون، خلاصه شاعر و ادیب هم باشند، که انصافا یک نوید بزرگی است برای شعرا و ادیبان اون کشور که به هر حال رهبرشون علاوه بر تمام اون خصوصیت ها و تمام اون خاصیت ها هم شاعر بود و ادیب، و الان هم کشور ایران خلاصه از این ویژگی برخوردار هست که رهبر معظم اون هم یک ادیب توانا و یک شاعر بسیار فوق‌العاده‌ای هست. بنده با قرائت چند بیت از خودم که تقدیم کردم به روی بلندای رهبر کبیر حضرت امام خمینی رضوان الله تعالی علیه، ما میریم سراغ سخنان ارزشمند استاد گرامی جناب دکتر علیرضا قزوه. از ما سلام بر تو و بر صبح انقلاب، از محفل ستاره سلامی به آفتاب. تو پیرو اصیل مسیر رسالتی، راحت ره ولایت و دین تو دین ناب. سرفصلها تمام پر از علم و حکمت است، ای نام سربلند تو عنوان این کتاب. هرچند موج ظلم پرستان به اوج رفت، هرچند موج ظلم پرستان به اوج رفت، انسان روزگار نشد غرق اضطراب. بی سوت و کور گشت دل ما بدون تو، بی سوت و کور گشت دل ما بدون تو.
ای آفتاب واقع بر جان ما بتاب. در خدمت استاد دکتر علیرضا قزوه هستیم، معاونت محترم رایزنی فرهنگی هند در ایران و یک شاعر بسیار صاحب نام معاصر که همه ما به هر حال افتخار شاگردی ایشون رو داریم. در خدمت شما هستیم جناب آقای استاد قزوه. دوستان عزیز، عرض سلام دارم. در مورد شعر حضرت امام خمینی و تأثیری که بر شاعران زبان فارسی و انقلاب اسلامی گذاشته همین رو بگم که بعد از ارتحال حضرت امام که شعرهای حضرت امام منتشر شد، به خصوص با همون اولین شعری که من به خال لبت ای دوست گرفتار شدم، این شعر واقعا تأثیر عجیبی رو مردم داشت. اولا مردم همه امام رو دوست داشتن، امام رو از جان و دل مردم ما دوست داشتن. شما نگاه کنید، بزرگترین تشییع برای حضرت امام بود و روز آمدنش هم واقعا بزرگترین استقبال بود. امام به هر حال محبوب مردم بود، محبوب قلب ها بود، فقط تو ایران هم نبود. من یه نمونه مثلا کشور هند بودم، یه نمونه در تاجیکستان و سریع میگذرم فقط بدونید که چقدر مردم عاشق امام بودن. من در تاجیکستان که بودم اون سالهای 70 خورده‌ای، یه پلیسی بود هی جلو ماشین منو میگرفت و من چون با اون ماشین دیپلماتیک میرفتم میگفتم برای چی میگیره، من که رعایت همه چیزا رو کردم. بعد چند بار توجه نکردم، بعد گفتم شاید کاری داره، ایستادم و دیدم این پلیس آمد گفت آقا شما ایرانی هستی؟ من برای امام خمینی یک دو بیت شعر نوشته کردم، گوش بده. یه پلیسی تو تاجیکستان برای امام خمینی شعر گفته بود. آمده بودیم هند، رفتیم مرشدآباد هند، اونجا یه مراسمی بود و رفتیم نوابهای مرشدآباد که قدیم حکومتی داشتن، فرزندانشون اینها بودن، 2 تا پیرمرد شده بودن، 2 تا برادر بودن. ما رو بردن به حسینیه شون، شب اونجا نماز بخونیم. بعد یه حسینیه مخصوص خودشون داشتن، یک قاب عکسی بود روش یه پارچه کشیده بودن. ما رو بردن اونجا، اون پارچه رو کنار زدن، دیدم عکس امام خمینی رو دارن. اینا خیلی با ارزشه که مردم از هر طبقه‌ای تو این کشورها امام رو دوست داشتن. یکی از مهربانی های مردم ما اینه که امام رو چون دوست داشتن، اگر شعر حتی خیلی ضعیف هم میگفت دوست داشتن، خاطر اینکه این هرچی از زبان لیلی باشه برای مجنون شنیدنیه. مردم ما امام رو دوست داشتن، ولی امام اولا خودش رو شاعر نمیدونست. یه جایی میگه سعدی اگر سعدی شیرازی است، بافته های من و تو بازی است. امام یافته های خودش رو بافته میدونست، اهل تواضع بود. از جوانی شعر میگفت. شاید این شعر امام رو شنیده باشین در جوانی که میگفتن روم زدانی انگور سبحی سازم که بهر رفتن میخانه استخاره کنم. خب یه شعر خانقاهیه، یه شعر عرفانیه. و در حوزه های علمیه ما همیشه یه شاخه‌ای از شاعران بودند که بخشی از شعر عرفانی درست ما رو رقم زدن. شعرهای عرفانی که تو ادب فارسی تولید میشه، بعضیاش عرفان ناب نیست، عرفان واقعی نیست، بی پشتوانه است. بعضی میشه از او به شط و طامات هم معنی کرد. بعضی ها بی پشتوانه هم، مثل یک اسکناسی که پشتوانه نداشته باشه، اون اسکناس نیست، جعلیه. عرفانی که به هر حال این شاعران حوزه های علمیه از قدیم شعر میگفتن، اینها عرفان رو درست میشناختن. شما مثلا حکیم لاهیجی رو نگاه کنید، یک انسان بزرگ و شاعر، شعر داره. یک جهان بر هم زدم که از جمله بگزیدم تو را، من چه می کردم به دنیا گر نمی دیدم تو را. این شعر عاشقانه. امام هم شعر عاشقانه داره، برای همسرش هم داره. اونم احتمالاً حکیم لایجی برای همسرش گفته، داماد ملا صدرا بوده. خود ملا صدرا، خود این بزرگان، اینها سرریزهای دانششونه در رقت قلب و فضاهای خوبی که داشتن، این شعرها رو تونستن بگن. امام توقع نداشته باشید امام مثلا وقت گذاشته باشه برای شعر، ولی تو همین وقتهایی هم که گذاشته، البته قص و سمین شعرهای امام زیاد داره، ولی بیتهای ناب هم بسیار زیاد پیدا میشه. یه جا هست من خواستار جام می از دست دل برم، این راز با که گویم و این غم کجا برم.
پیرم ولی به گوشی چشمی جوان شوم. آدم احساس میکنه لطفی که از سراچی آفاق بگذرم. آدم احساس میکنه نزدیکی به شعر حافظه داره میگه. یا اینجا میگه در میخانه گشایید به رویم شب و روز که من از مسجد و از مدرسه بیزار شدم. حافظ میگه در میخانه ببستند، خدایا مپسند که در خانه تزویر و ریا بگشایند. خیلی نزدیک اندیشه های امام، اندیشه های حافظانه است. شعرهاش خیلی پشتوانه داره، درسته، شعرهاش از جهت مضمون درسته. خیلی ها شعرهایی میگن که زیبا هست، آرایه داره، الفاظش خوبه، ولی پشتوانه نداره و امام اینو داره. باز شعرهای زیادی داره امام که میشه از خلال اون، از درون اونها به اون، به قول معروف، رندی امام رسید، به اون زلالی امام رسید. همین داشته های ادبی امام باعث شد مردم ما با شعر آشتی کنند و خیلی فضای خوبی ایجاد شد، تلطیف شد فضای ادبی. اینقدر شعر آمد، اینقدر مردم به سمت شعر آمدن و این شخصیت بزرگ وقتی آمد شعر. ببین الان ما هم رهبر معظممون حضرت آقای خامنه ای امین تخلص میکنه، هم ایشون شعر میگه، هم امام. ببین از بین 7 هنر شعر یه هنر قدسی است، یک هنر اوله، یک هنر با پشتوانه است. امامان ما، حضرت مولا، حضرت زهرای مرضیه، اینها شعر دارن، اینها شعر میگفتن. از بین 7 هنر هنر اول رو انتخاب کردن. خدا خودش در کلامی که جاری میکنه شعره. حالا میشه گفت این قرآن شعر نیست، اما به هر حال از نوع کلام برتر، کلام والاست، این ارزش داره. از این جهت نقش امام در گسترش زبان فارسی و آشتی مردم با شعر و اون اصالت هنر اول بسیار مهم بوده و تأثیرگذار. خیلی ممنونم. سپاسگزاریم جناب استاد غزوه. خیلی ممنون بابت نکات و خاطرات بسیار ارزشمندتون در خصوص شخصیت امام و بازتاب مردمی که خلاصه اون تجربه ها رو شما از نزدیک مشاهده کردید در هند، در تاجیکستان، در جای دیگه. دوستان، ما در این مرحله برنامه میریم سراغ جناب دکتر اخلاق آهن، استاد نامدار ادبیات فارسی در دانشگاه جواهرلال نهرو هند. جناب استاد آهن، ما در خدمتتون هستیم. سلام و درود در خدمت تمام شنوندگان گرامی از طرف بنده اخلاق آهن از دانشگاه جواهرلال نهرو دهلی. بنده امروز وقتی که در مورد شعر حضرت امام حرف میزنم، معمولا شخصیت ایشون به عنوان یک رهبر بزرگ جهان اسلامی محسوب می شود. اما وقتی که ما طرف شعر ایشون و کلام ایشون نگاه می کنیم، ایشون را به عنوان یک شاعر عارف منش می بینیم و روش ایشون همونطور هست که شاعران متقدمین مثلا حافظ و عراقی و مولانا بودند و همچنین به خصوص استعاراتی که در کلام حضرت امام خمینی استفاده شده به شیوه همون هست که در شعرای متقدمین استفاده شده و در معنای عرفانی مثلا همون استعارات، مثلا ابر، امام، باد، بت و بتخانه، بیدل، رخ، زلف، جام، خال، شمس، ساغر، محراب،
و تلمیحات استعارات تلمیحاتی مثلا عیسی و موسی و فرهاد و شیرین و تور و کعبه همچنین استفاده شده و ما میتونیم مثال ها را داشته باشیم. مثلا حافظ میگوید که مردم دیده ما جز به رخت ناظر نیست، دل سرگشته ما غیر تو را ذاکر نیست. و حضرت امام میگوید که ای خوب رخ که پرده نشینی و بی حجاب، ای 100,000 جلوه گر و باز در نقاب، عمری گذشت و راه نبردم به کوی دوست، مجلس تمام گشت تو ندیدیم روی دوست. و همچنین مثلا استعاره زلف ما میبینیم و مثلا یک استعاره بسیار که در شعر حافظ میبینیم و در شعر حضرت امام میبینیم این است خال، که در واقع به عنوان یک نقطه حقیقی استفاده شده و مرادش ذات واحد و ذات مطلق است. مثلا میگوید که من به خال لبت ای دوست گرفتار شدم، چشم بیمار تو را دیدم و بیمار شدم. یا مثلا میگوید که در سید عارفان باز هستی، در سید عارفان و ز هستی رمیدگان، زلفت چو دام و خال لبت همچو دانه است. و شعر حافظ که خیلی معروف هست اگر ان ترک شیرازی. و همچنین استعاره لب هست که عراقی مثلا میگوید حلاوت لب تو دوش یاد میکردم، بسا شکر که در آن لحظه در دهان انداخت. و حضرت امام خمینی میگوید که سر نهم بر قدم دوست به خلوتگه عشق، لب نهم بر لب شیرین تو فرهاد شوم. یا مثلا چشم که به معنای شهود ذات حق هست که میگوید پیرم ولی به گوش چشمی جوان شوم، لطفی که از سراچ آفاق بگذرم. یا همچنین مثلا ابرو هست، مه هست. مثلا مه میگوید الا یا ایها الساقی، ز مه پرساز جامم را، که از جانم فرو ریزد هوای ننگ و نامم را. و ما میدونیم که در شعر حافظ اولین غزلی اونجا هم اومده. و همچنین ابرو که معمولا در شعر عرفا در معنی جمال الهی یا سواد منزل اومده است. در شعر امام هم همچنین اومده. مثلا می فرماید که خم ابرو کجت قبله محراب من است، تاب گیسو تو خود را ز تب و تاب من است. و همچنین کل دیوان اگر ما میبینیم فراوان این طور استعارات به نظر ما میرسد که کاملا در پیروی یا به شیوه شعرای متقدمین و شعرای عارف زبان و ادبیات فارسی است. تشکر از لطف و محبت همه شما. خیلی ممنون جناب استاد آهن بابت این اطلاعات ارزشمندتون و برداشت‌های بسیار ادیبانه‌تون راجع به شعر امام. دوستان ما فعلا در خدمت استاد
دکتر رضا اسماعیلی هستیم، شاعر و نویسنده معروف ایران که انشالله از فرمایشات ایشون هم بهره مند خواهیم شد. در خدمت استاد رضا اسماعیلی هست، بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. با یاد و نام حضرت حق و همچنین با عرض سلام، ادب و احترام خدمت همه شما خوبان، استادان ارجمند و همه عزیزانی که در حال حاضر شاهد این برنامه هستند، قبل از هر چیز فرارسیدن سالگرد پیروزی انقلاب اسلامی رو تبریک عرض میکنم و گرامی می‌داریم یاد و خاطره بلند معمار کبیر انقلاب اسلامی حضرت امام خمینی رحمت الله علیه رو. با توجه به موضوع برنامه امشب که بررسی شخصیت فرهنگی و ادبی حضرت امام هست، من میخوام بحثی رو ارائه بدم با عنوان نسبت عالمان دینی با ادبیات. وقتی ما تاریخ ادبیات پارسی رو بررسی میکنیم، به اشعار عالمان بزرگواری برمیخوریم که در کنار فعالیت‌های علمی و دینی به شعر و ادبیات هم تعلق خاطر داشتن و در کنار فعالیت‌های علمی و دینی خودشون شعر هم میگفتن. نمونه بارز اون در زمان حاضر حضرت امام رحمت الله علیه هست که دیوان اشعارشون هم چاپ شده. ولی باید به یک نکته توجه داشته باشیم که عالمان دینی هیچگاه به شعر و ادبیات به عنوان یک مقوله جدی و یک دغدغه جدی نگاه نمی کردن و اگر همگاهی شعر می گفتن بیشتر به این نیت بوده که از شعر به عنوان ابزار و وسیله‌ای در مسیر نشر و ترویج آموزه‌های وحیانی و قرآنی استفاده بکنن و برای بیان دقایق و ظرایف عرفانی هنر شعر رو به کار بگیرن. چنانکه حضرت سعدی در شعر میگه همه قبیله من عالمان دین بودند، مرا معلم عشق تو شاعری آموخت. حضرت امام هم نگاهشون به شعر و ادبیات به این شکل بوده و من به یاد دارم در جایی میخوندم که روزی عروسشون از حضرت امام درخواست شعر میکنن و حضرت امام در جوابشون میفرمایند اینک چون تو با اصرار خاص به خودت از من شعر خواستی، باید به حق بگویم که نه در جوانی که فصل شعر و شعور است و اکنون سپری شده و نه در فصل پیری قدرت شعرگویی نداشتم. میگویند کسی گفت که من قوه‌ام در جوانی و پیری فرقی نکرده، زیرا این سنگ را نه در جوانی توانستم بلند کنم و نه در پیری. من نیز همین را میگویم که من در شعر و ادب فرقی نکردم که در جوانی شعر نتوانستم گفتن و نیز در پیری اینک میگویم من شاعر نیستم. یعنی در واقع حضرت امام میخوان به این مسئله اشاره بکنن که اگر همگاهی شعری میگن بیشتر به عنوان در واقع تفنن هست، به عنوان یک دل مشغولی جدی و یک تعلق خاطر جدی نیست. و ما در تاریخ ادبیات پارسی عالمان بزرگوار دیگری رو هم داشتیم که در واقع شعر میگفتن. برای مثال حکیم خیام نیشابوری، میرداماد، شیخ بهایی، ملا هادی سبزواری، محمود شبستری، آیت الله کمپانی، علامه طباطبایی که حتی دیوان اشعارشون هم چاپ و منتشر شده، ولی در حاشیه فعالیت‌های علمی و دینی خودشون به شعر می‌پرداختن. البته خب داریم استثناء‌های، مثلا حکیم خیام نیشابوری یا شیخ بهایی، اون شخصیت ادبیشون شاید پیشی گرفته بر شخصیت علمیشون. یعنی امروز در جهان خیام نیشابوری رو به عنوان شاعر بیشتر میشناسن تا به عنوان یک عالم دینی، به عنوان یک فیلسوف. و یا در مورد شیخ بهایی هم همین هست، یعنی
پیش از آن که ما به شیخ بهایی به عنوان یک عالم دینی نگاه بکنیم شاید به عنوان یک شاعر و ادیب شیخ بهایی رو میشناسیم، ولی خب این استثناء هست. نکته دوم این که وقتی ما غزلیات حضرت امام رو بررسی میکنیم و میخوانیم میبینیم که حضرت امام بسیار در شعر و شاعری بسیار متأثر از شاعران بزرگی مثل حافظ و سعدی هستند و به سبک عراقی شعر میگن و لهجه اشعارشون عرفانی هست، یعنی کدها و کلیدواژه‌های عرفانی در اشعار امام از تشخص ویژه‌ای برخوردار هستند و این نشان دهنده این هست که امام به عنوان یک عالم عامل، یک عالم بزرگوار و یک عارف برجسته در واقع سعی کردن اون مباحث عرفانی رو به زبان شعر روایت بکنن و بیان بکنن. من به عنوان حسن ختام اجازه بدید که شعری رو که از دیوان حضرت امام انتخاب کردم بخوانم و با همین شعر سخنان خودم رو به پایان ببرم. تا از دیار هستی در نیستی خزیدیم، از هرچه غیر دلبر از جان و دل بریدیم. با کاروان بگویید از راه کعبه برگرد، ما یار را به مستی بیرون خانه دیدیم. لبیک از چه گویید ای رهروان غافل، لبیک او به خلوت از جام می شنیدیم. تا چند در حجابید ای صوفیان محجوب، ما پرده خودی را در نیستی دریدیم. ای پرده دار کعبه، ای پرده دار کعبه، بردار پرده از پیش، که از روی کعبه دل ما پرده را کشیدیم. ساقی بریز باده در ساغر حریفان، ما طعم باده عشق از دست او چشیدیم. از اینکه این فرصت رو در اختیار من قرار دادید بی نهایت سپاسگزارم و برای همه شما خوبان آرزوی توفیق و سربلندی دارم. در پناه حضرت حق. خیلی ممنون جناب دکتر رضا اسماعیلی استاد ارجمند. ما در این مرحله برنامه ما در خدمت یک شخصیتی هستیم که ایشون از نظر شغلی متخصصن، جراح هستن و یک پزشک بسیار معروف مقیم حال در کانادا، اما خب به نظرم اکثر وقتشون رو صرف پژوهش‌های ادبی و کارهای علمی در حوزه ادبیات اردو، در حوزه ادبیات فارسی خلاصه وقتشون رو سپری میکنن. ما در خدمت جناب دکتر تقی‌عابدی هستیم که هم در خصوص شاعران اردو زبان و هم در خصوص شاعران کلاسیک و معاصر ادبیات فارسی کار کردن و انشالله از ایشون در خصوص شخصیت ادبی امام مطالب رو گوش میکنیم. در خدمت جناب دکتر تقی‌عابدی هستیم. بینندگان عزیز، تقی‌عابدی از تورنتو کانادا در خدمت شما سلام عرض میکنم. اولا تبریک عرض میکنم در سال روز انقلاب اسلامی و ورود امام خمینی. من تشکر میکنم از فرهنگ ایران دهلی، به خصوص جناب دکتر ربانی، آقای دکتر علی رضا غزوه، جناب دکتر شکراللهی و جناب باخر خان صاحب. چیزی که امروز میخوام مطرح کنم در ادبیات اردو راجع به این انقلاب و پیروزی و این چیزای حریت و آزادی چی گفته شد.
ما همه میدونیم که 40 سال قبل از این که امام در ایران تشریف آوردن و انقلابی شد، علامه اقبال پیشگویی کرده بود. من فکر نمی کنم که شاعر دیگری ما داریم که همچه پیشگویی کرده باشه که مردی می آید که زنجیر غلاما میشکند. دیدم است روزن دیوار زندان شما، ای جوانان عجم جان من جان شما. من راجع به این نظم نمیخوام صحبت کنم. چیزی که میخوام صحبت کنم اون راجع به یه شاعر دیگری هستش که هموجا دنیا آمد در سیالکوت که علامه اقبال متولی شده بود. هموجا دفن شد که در لاهور همون علامه اقبال دفن شد. این فیض احمد فیض 2 نظم نوشت. من فکر میکنم که همچه نظمای خشنگی، جذباتی و پر از استعارات و تشبیهات و اشارات و علامات هست که ترجمه نمیتونیم بکنیم، ولی ترجمانی میتونیم بکنیم که چی داره میگه. اینم هر 2 نظم که نوشت فیض راجع به جوانان ایران نوشت و اونم اولی نظم که نوشت در 1953 میلادی نوشت، وقتی که جناب دکتر مصدق عرض کنم که اومدن و اون وقت شهر امریکا برگشتنده بود و جوانا ریخته بودن تو خیابونها و اونها کشته شده بودن. یک نظمی نوشت که اسمش بود به نام دانشجویان ایرانی که به خاطر آزادی و امن و حریت خودشون را قربان کردن. من تو اردو هم میخونم و بعد از ترجمه هم در فارسی میکنم. بہرحال ترجمانی میشه کہ یہ کون سخی ہیں جن کے لہو کی اشرفیاں چھن چھن چھن، دھرتی کے پے ہم پیاسے کشکول میں ڈھلتی جاتی ہیں، کشکول کو بھرتی جاتی ہیں. ای جوانان سخی کیان که اشرفی های خونشون در خاک ریختن و کشکول زمین از سخاوت اونها لبریز شد. یہ کون جوان ہیں ارض عجم، یہ لکھلٹ جن کے جسموں کی بھرپور جوانی کا کندن یوں خاک میں ریزہ ریزہ ہے، یوں کوچا کوچا بکھرا ہے. ای ایران زمین، این جوانا کیان؟ این جوانان شمشاد بدن، این جوانای بدنهای طلایی که ریزه ریزه چرا در خاک منتشر شدن؟ چرا در کوچه کوچه اینها بدنشون افتادن؟ ای ارض عجم، ای ارض عجم، کیوں نوچ کے ہنس ہنس پھینک دیے ان آنکھوں نے اپنے نیلم، ان ہونٹوں نے اپنے مرجاں، ان ہاتھوں کی بیکل چاندی کس کام آئی، کس ہاتھ لگی؟ ای ایران زمین، ای ایران زمین، چرا اینها خندا خندا چشمای آبی را، لبهای مرجان را، دستای سیمین را قربان کردن؟ اے پوچھنے والے پردیسی، یہ طفل جوان اس نور کے نورس موتی ہیں، اس آگ کی کچی کلیاں ہیں، جس میٹھے نور اور کڑوی آگ سے ظلم کی آندھی رات میں پھوٹا صبح بغاوت کا گلشن، اور صبح ہوئی من من تن تن ان جسموں کا چاندی سونا، ان چہروں کے نیلم مرجاں، ان جگمگ جگمگ دخشاں درخشاں، جو دیکھنا چاہے پردیسی پاس آئے دیکھے جی بھر کر، یہ زیس کی رانی کا جھومر، یہ امن کی دیوی کا کنگن. اے مسافر خارجی، تو میدونی این نوجوان، این جوان ها مروارید مثل مروارید درخشان، نور و شعله های تندشون علیه ظلم و ظلمات برختاده است. اینها گلشن بغاوتن، این سیمین بدنها، این آبی چشما. این همین نظم که
در خدمت شما خوندم این از مجموعه دست سباست. ایشون 7 آثار شعری دارن. دومی نظم که در خدمت شما عرض می کنم حالا، این در آثارشون با اسمش میرے دل میرے مسافر. شما میدونی که این نظم ایشون 2 سال بعد از انقلاب ایران در 1979 از امریکا نوشت. نظم در خدمت شما پیش میکنم. ترجمهش پروفسور وفا یزدان منیش که استاد اردو دانشکده ادبیات تهران هست، ایشون در کتاب نوسریان اردو در سده 20 عرض کنم که ہم دیکھیں گے. عنوان این نظم است و یبقى وجه ربک. فقرہ آیت قرآن است. ہم دیکھیں گے، لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے وہ دن کے جس کا وعدہ ہے، جو لوح ازل میں لکھا ہے، جب ظلم و ستم کے کوہ گراں روئی کی طرح اڑ جائیں گے. پروفیسر وفا یزدان منیش ترجمه میکنه: خواهیم دید، ما نیز باید ببینیم اون روزی را که وعده داده شد، در لوح ازل نوشته شده است که کوه سنگین بی داد و ستم مانند پنبه پراکنده می شوند. ہم محکوموں کے پاؤں تلے جب دھرتی دھڑ دھڑ دھڑکے گی اور اہل حکم کے سر اوپر جب بجلی کڑ کر کڑکے گی، جب عرض خدا کے کعبے سے سب بت اٹھوائے جائیں گے. زیر پائے ماں محکومین وقتی سرزمین در تپش می افتد، وہ بالائے سر حکمران رد و برق می بارید، آنگاه که از کعبه سرزمین خدا همگی بتها در هم شکندن. ہم اہل صفا مردود حرم مسند پہ بٹھائے جائیں گے. ماں اہل صفا و مردود حرم ہستیم، بلی رونق افروز مسند می شویم. سب تاج اچھالے جائیں گے، سب تخت گرائے جائیں گے. تمام تاج ها از سر حکمران کنده می شود. تمام تخت ها شون، تمام تختاشون انداخته می شود. بس نام رہے گا اللہ کا، فقط اسم اللہ باقی می ماند. جو غائب بھی ہے حاضر بھی، آنکہ غائب است و حاضر است. جو منظر بھی ہے ناظر بھی، آنکہ منظر است و ناظرم هست. گونجے گا ان الحق کا نعرہ، اون زمان نعرہ ان الحق می گنجد. جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو، کہ اون نعرے منم ہستم و تو ہم ہستید. اور راج کرے گی خلق خدا، ماں کے خلق خدا و مستضعفین ہستیم، حکمران می شویم. وہ راج کرے گی خلق خدا، جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو، یعنی اون چیزی که شما هم هستید و منم هستم. سو شما دیدید که در استعارات، در علامات، در اشارات این شاعر بزرگ فیض احمد فیض همچه گفتگو کرده، همچه نظم جذباتی نوشته. باید همینطور اثر این نظم اینقدر زیاده که وقت که برای دکتر مصدق نوشت، برای خانمش از زندان حیدرآباد پاکستان نامه نوشت، گفت امروز من همچه نظمی نوشتم که با خودم بالیدم، با خودم ارز کنم که افتخار میکنم که چه نظم قشنگی نوشتم راجع به این دانشجویان ایرانی. این بود که 3
نظم انقلاب، حریت، برای اینکه این شورای بزرگ اقبال باشه یا فیض باشه، اینها شورای انسانیتن، اینها شورای حریت و آزادی و شورای زندگی هن. و ما احتیاج داریم که آثارشون و خصوص اون که مربوط با ایران و مربوط با انقلاب اسلامی ایران هست یا مربوط با جوانان ایران که جان خودشون را دادن، باید همینطور با مردم ارائه میشه. خیلی ممنون، لطف کردی که گوش کردی. خدا حافظ شما. خیلی ممنون جناب دکتر تقی عابدی. ما میریم سراغ سخنان جناب دکتر محمود اکرامی، پژوهشگر ایرانی و شاعر. انشالله از فرمایشات سازندهشون هم بهره مند خواهیم شد. در خدمت جناب دکتر محمود اکرامی هستیم. بدون شک امام خمینی یکی از چهره‌های اثرگذار در سیاست، تاریخ و فرهنگ ایران و جهان هست. اما ما امروز می‌خوایم راجع به اثرات ایشان در حوزه شعر صحبت بکنیم. بعد از رحلت حضرت امام، انقلاب یا تحول عمیقی در محتوای شعر ایران اتفاق افتاد. شعر ایران از زمان مشروطه به سمت مضامین اجتماعی و سیاسی پیش رفت. در این فصل خزانه شاطر آقا، امان شاطر آقا، موقع جنگ است کلا نمدی ها، یا ای وثوق الدوله، ایران ملک بابایت نبود، یا هوا بس ناجوان مردانه سرد است برف میبارد، یا کسی میآید که سینمای فردین را تقسیم میکند، پپسی کولا را تقسیم میکند و غیره. به عبارت دیگر مضامین و محتوای شعرهای این دوره مضامین اجتماعی، مضامین سیاسی و مضامین مبارزات سیاسی بود و شاعران هم این دغدغه رو داشتن. حالا آدم‌هایی مثل فرخی یزدی، ایرج میرزا، میرزاده عشقی، نسیم شمال و اما با انتشار غزل من به خال لبت ای دوست گرفتار شدم، چشم بیمار تو را دیدم و بیمار شدم، یک باره مضامین عرفانی که در کنار گود ادبیات بودن وارد گود ادبیات شدن و در واقع شاعران دوباره پرداختن به مضامین عرفانی. حالا یه علتش که مضامین عرفانی کنار رفته بود مباحث سیاسی اجتماعی قبل از انقلاب اسلامی بود و یک علتش هم وقوع پدیده جنگ تحمیلی و دفاع مقدس بود که شاعران تمام هم غمشون رو گذاشته بودن که با واژگان و مضامین خودشون از انقلاب و این آب و خاک دفاع بکنن. بعد از فوت امام یک باره شاعران به سمت مضامین عرفانی روی آوردن. چرا؟ چون امام در واقع یک سدی رو شکست. بیا به میکده و جامه ارغوانی کن، مرو به مدرسه کن جا سیاه کارانن رو ما شنیده بودیم. اما وقتی امام آمد گفت که عرضم به حضورتان که من از مسجد و از مدرسه بیزار شدم، این مضامین یه دفعه انگار سدی که در برابر شاعران بود شکسته شد و شاعران تا حالا پرداختن به این مضامین رو تابو میدونستن، جزو اموری دانستن که میشه در این حوزه ها حرف زد، میشه به این حوزه ها هم ورود پیدا کرد و میشه در این زمینه ها صحبت کرد. مضامینی که شاید قبل از حضرت امام کسی جرأت نمی کرد که بهش بپردازه. ما شنیده بودیم که کودکی سنگ به دیوار دبستان میزد، اما امام اومد چی گفت؟ امام اومد گفت که عرضم به حضورتون در میخانه گشایید به رویم شب و روز. یعنی این مضامین عرفانی وارد ادبیات شد. از یک سو
مضامینی که تابو بودن و فکر میکردن شاعران که پرداختن به اینها میتواند نامیمون و نامبارک باشه موضوع بحث شاعران شد و شاعران به اون پرداختن. به هر حال اون دوش از مسجد سوی میخانه آمد پیر ما رو ما میبینیم که در شعر حضرت امام اتفاق میفته و کسی که پیشوای دینی هست، کسی که مجتهد هست، کسی که عرضم به حضورتون رهبر یک انقلاب بزرگی مثل انقلاب اسلامی هست، کسی که با فرمان ایشون مردم روی مین میرن برای حفظ مملکت و دین و ایمان خودشون، میگه که عرضم به حضورتون که من از مسجد و از مدرسه بیزار شدم، در میخانه گشایید به رویم شب روز. به هر حال در این فرصت کوتاه میخوام اینو عرض بکنم که شعر حضرت امام سد شکن بود در حوزه محتوا و باعث شد بسیاری از مضامینی که در ادبیات ما بودن و در عصر مشروطه و بعد از انقلاب اسلامی به حاشیه رانده شده بودن دوباره به متن ادبیات برگردن و شاعران این حوزه های از قبل آزموده شده رو با روش جدید، با ابزار جدید، با زبان و عرضم به حضورتون ذهن جدید مورد تحلیل و توضیح قرار بدن و در این حوزه شعر بگن. خیلی ممنون جناب استاد اکرامی. ما بعد از جناب استاد اکرامی در خدمت یکی از دوستان عزیز و ارجمند و برادر بسیار دوست داشتنی و فکر میکنم که کسی که امید همه ما برای آینده زبان فارسی در کشور جناب دکتر جواد عسکری که ایشون به هر حال دکتراشون رو در دانشگاه تهران گذروندند و در خصوص این مطالب نثرهای بسیار شیوا رو نوشتن. ما در خدمت جناب دکتر جواد عسکری هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام و تبریک ولادت با سعادت دختر پیامبر اکرم حضرت فاطمه الزهرا سلام الله علیها و ایام مبارک ده فجر. امام خمینی رضوان الله تعالی علیه بیشک یکی از شخصیت‌های کم نظیر و تاثیرگذار دوران معاصر بود، با خصوصیت‌های منحصر به فرد خویش. بخش عظیم اشعار حضرت امام عارفانه است و از لحاظ سبکی تحت تأثیر غزل‌های خواجه حافظ شیرازی است. اهمیت شعر امام را میتوان از وضعیت آن زمان و حجمه هایی که بابت شعر سرایی متوجه امام شده بود سنجید. اما حضرت امام بدون توجه به این حاشیه ها جان تازه‌ای به عرفان بخشید و موجب معرفی عرفان راستین شد، عرفانی که علاوه بر محراب و شخصیت سازی و خودسازی سبب یک انقلاب جهانی مبنی بر اصول و قوانین انسانی است. شعر امام بازتاب افکار، احساسات و مخصوص لحظات خلوت و تفکر بود. از آنجایی که امام خمینی خود عارف وارسته و بزرگی هستند، عرفان و موضوعات اخلاقی در اندیشه و افکار ادبی حضرت امام جایگاه ویژه‌ای دارد. علم و عرفان به خرابات ندارد راهی، که به منزلگه عشق ره باطل نیست. امام معتقد به عرفان عملی بود و عرفانی که سبب گوشی نشینی شود مورد نقد قرار می گرفت. عارف که ز عرفان کتبی چند فراخواند، بسته است به الفاظ و تعابیر و دیگر هیچ. و یا در جای دیگری می‌فرمایند چون به عشق آمدم از حوزه عرفان دیدم، آنچه خواندیم و شنیدیم همه باطل بود. و یا می‌فرمایند عارفان پرده بیفکنده به رخسار حبیب، من دیوانه گشاینده رخسار توام. و یا در بیت زیل کتب عرفان نظری را به ورق پاره‌ای باطل تشبیه می‌کنند و می‌گویند از ورق پاره عرفان خبری حاصل نیست، از نهان خانه رندان خبری می‌جویم. حضرت امام در دو بیتی دیگری سالکان را از عرفان نظری برحذر داشتند. می‌فرمایند تا تکیه گهت عصای برهان باشد، تا دیدگهت کتاب عرفان باشد،
در هجر جمال دوست تا آخر عمر قلب تو دگرگون و پریشان باشد. از خصوصیات امام اهل عمل بودن است. هر آنچه میگفتند در عمل نیز انجام میدادند. امام استاد کتاب عرفان بودند و به چشم غیر مؤثر بودن آن را، یعنی عرفان نظری را دیده بودند و به همین خاطر خود را در بند چهارچوب‌های تعریف شده زمانی نمی‌دیدند. امام برخلاف خیلی از شعرا که ادعای عرفان داشتند و فقط در شعرشان دیده میشد و از اصطلاحات عرفانی بیخبر بودند، ایشان مراحل عرفان را طی کرده بودند. امام در عرفان صاحب نظرند و در عرفان نظری و عملی شعرها و حرفها دارند. اگر بخواهیم خط مشی امام را در عرفان ببینیم، این بیت خلاصه شخصیتی عرفانی حضرت امام است. آنچه در عرفان دینی منجلی است، جملگی از خرمن فیض علی است. میتوان به چند شاخصه عرفان امام خمینی اشاره کرد. وقت نیست که هر کدوم رو توضیح بدم، فقط به سرفصل‌ها اشاره میکنم. تمسک به ولایت انسان کامل، توسل به اهل بیت علیهم السلام، توجه و توسل به قرآن، جمع بین شریعت و طریقت، عدم تقید به منازل عرفا، جامعه گرایی عرفان امام، پیوند سیاست و عرفان که منجر به انقلاب اسلامی می شود، پیوند حماسه و عرفان، برخورد امام با عرفان نمایان. از صوفی ها صفا ندیدم هرگز، زین طایفه من وفا ندیدم هرگز. دیدگاه عملی به علم عرفان. حضرت امام رضوان الله تعالی علیه احیاگر اسلام ناب. او عرفان اصیل اسلامی را زنده کرد و با ارائه یک عرفان پویا قلبها را متوجه این حقیقت کرد. امام به برکت عرفان پویا مردان و زنانی را تربیت کرد که در تاریخ بشریت بی‌نظیرند. امام به واسطه توسل به ائمه اطهار و اسلام اصیل شاخصی است برای همه و جامعه انسانی و جامعه بشری برای رسیدن به آرامش نیازمند پیروی از آموزه‌های حضرت امام خمینی است. دیگر مجالی نیست که بیشتر از این در این باره صحبتی کنم و تشکر میکنم از اینکه وقت گذاشتید و حرفای بنده رو شنیدید. با پوزش از اساتید محترم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سپاسگزاریم جناب دکتر جواد عسکری. در خدمت جناب یاور عباس میر از کشمیر هستیم که ایشون هم باز از کسانی هستند که انشاءالله امیدواریم که این چراغ زبان و ادبیات فارسی رو در هند انشاءالله زنده نگه می‌دارند و از آن صیانت میکنن. ما در خدمت جناب یاور عباس میر هستیم که در این خصوص و در پیرو شخصیت امام و شخصیت ادبی امام خمینی که ایشون به هر حال تز دکتراشون هم در راجع به امام خمینی هست، از ایشون بشنویم. به نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن در زبان آفرین. السلام علیکم دوستان، मेरा नाम यावर अब्बास है। मैं बालहमा श्रीनगर से ताल्लुक़ रखता हूँ और इस वक्त अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में शोबे फ़ारसी से PhD कर रहा हूँ। मैं इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ ईरान कल्चरल हाउस दिल्ली का और ख़ासकर ये डॉक्टर अली रज़ा क़ज़वी साहब का मैं बहुत ही शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने ये मौका फ़राहम किया ताकि इमाम खुमैनी की अदबी शख्सियत के ऊपर थोड़ी सी गुफ्तगू कर सकूं। इमाम खुमैनी की शख्सियत यूँ तो वाज़ह है, सभी लोग उनको जानते हैं, पहचानते हैं, लेकिन वो उनकी शख्सियत सिर्फ़ एक पहलू नहीं रखती, वो मुख्तलिफ़ुल जिहात शख्सियत है। ख़ासकर अदबी शख्सियत उनकी अभी तक गैर आशना है। इमाम खुमैनी इनक़लाब इस्लामी की वजह से पूरी दुनिया में जाने और पहचाने जाते हैं। वो मुख्तलिफ़ुल जिहात शख्सियत है, जहाँ वो एक मजहबी आलिम है, उसी के साथ साथ वो एक सियासतदान, आरिफ बिल्लाह, मुस्लिह कौम, उस्ताद, शायर,
ادیب اور ایک انقلابی شخصیت ہے. لیکن ہم جس پہلو پہ بات کرنا چاہتے ہیں وہ امام خمینی کی ادبی شخصیت ہے. امام خمینی کی ادبی شخصیت بہت سارے لوگوں کے لیے ناآشنا ہے، خاص کر ایران سے باہر ہندوستان اور پاکستان میں تو بالکل ہی ناآشنا ہے. اس موضوع پر بہت کم لکھا گیا ہے. ہم اس وقت اسی پہلو کو مد نظر رکھ کر گفتگو کریں گے انشاءاللہ. بر صغیر ہند و پاک میں بھی بہت کم لوگ ایسے ہوں گے جو ان کی شاعری سے آگاہ ہوں گے، یا وہ یہ نہیں جانتے ہوں گے. بہت سارے لوگ یہ نہیں جانتے ہوں گے کہ ان کا ایک شعری دیوان بھی ہے جو چھپ چکا ہے. امام خمینی کی شاعری زیادہ تر عاشقانہ اور عارفانہ مطالب پر مشتمل ہے. اپنے دور حیات میں انہوں نے کبھی بھی یہ اجازت نہیں دی، نہ خود اپنی شاعری کو شائع کیا اور نہ کسی کو یہ اجازت دی کہ وہ اس کی شاعری شائع کرے. شاعری کے علاوہ انہوں نے ادبیات فارسی میں کچھ عارفانہ خطوط بھی لکھے ہیں جو ادبی اعتبار سے بہت اہمیت کے حامل ہیں. خطوط کے علاوہ انہوں نے کچھ عارفانہ کتابیں بھی لکھی ہیں، جیسے کہ آداب الصلاۃ ہے، 40 حدیث ہے. آداب الصلاۃ کا مطالعہ اگر ہم کریں تو ہمیں یہ پتہ چلا، پہلے تو یہ لگتا ہے کہ آداب الصلاۃ شاید ایک فقہی کتاب ہو سکتی ہے، لیکن جب ہم اس کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ آداب الصلاۃ میں امام خمینی نے عرفانی مطالب اور سیر و سلوک کے راز بیان کیے ہیں. مطالب کے علاوہ امام خمینی نے اس کتاب میں فارسی شعر بھی لکھے ہیں جو متقدمین استاد شعراء جیسے حافظ و سعدی اور مولانا روم وغیرہ کے اشعار امام خمینی نے جگہ جگہ بیان کیے ہیں. اس سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ امام خمینی کا ادبی مطالعہ کتنا تھا اور ان کی ادبی نظر کتنی وسیع تھی. یہ سب چیزیں امام خمینی کی ادبی شخصیت پر دلالت کرتی ہیں. اب آئیے ایک سرسری جائزہ امام خمینی کی شخصیت کا لیتے ہیں کہ امام خمینی کی شخصیت اور ان کے اشعار کے اثرات معاصر ادب پر کیسے مرتب ہوئے اور کتنے مرتب ہوئے. شعر امام اور شخصیت امام دونوں کے اثرات معاصر فارسی ادب پر مرتب ہوئے ہیں. خاص کر آپ کی شخصیت کے اثرات فارسی ادب پر بہت زیادہ واضح نظر آتے. شعر امام نے زیادہ تر عارفانہ و عاشقانہ ذوق رکھنے والوں کو بہت زیادہ متاثر کیا ہے. دنیا بھر میں پھیلے آپ کے لاکھوں کروڑوں چاہنے والوں کو بھی ان اشعار نے کافی زیادہ متاثر کیا ہے. خاص کر جب آپ کی غزل پہلی بار شائع ہوئی ایک روزنامہ کیہان میں، تو اہل ادب اور دانشور حضرات انگشت بد دندان رہ گئے کہ کیا امام خمینی جیسی ایک دینی شخصیت بھی اس طرح کا کلام لکھ سکتی ہے. ان کا کلام اس قدر مضبوط اور محکم تھا اور تمام جو فن شعر کے اصول ہیں ان پر پورا اترتی ہے ان کی شاعری. تو لوگ حیران ہو گئے، حیرت زدہ رہ گئے کہ امام خمینی کا کلام اتنا محکم و مستحکم ہے. امام خمینی کے اس نئے پہلو کو لوگ پہلی دفعہ مشاہدہ کر رہے تھے اور ان کی غزل پر لوگوں نے پھر ادبا اور شعراء نے تضمین بھی لکھنا شروع کی. اور ایران کے اندر ہی ایک آیت اللہ ہے، آیت اللہ عبداللہ فاطمینی، یعنی امام خمینی کی اسی ایک غزل پر پوری ایک کتاب لکھ ڈالی. اس کی شرح میں یہ عرفانی غزل جو امام خمینی کی تھی بہت مشہور ہوئی. اس کا مطلب یوں ہے کہ من بخول لبت ای دوست گرفتار شدم، چشم بیمار ترا دیدم و بیمار شدم.
اس طرح امام خمینی کی شاعری پر شرح و تفسیر ہونے لگیں، کتابیں وجود میں آنے لگی. یہ شعر امام کی ایک جھلک تھی جو ہم نے بیان کی. وقت چونکہ کم ہے اس موضوع کو پورا بیان نہیں کر سکتے، لہذا امام خمینی کی شخصیت کے جو اثرات ادب پر پڑے ہیں وہ بہت زیادہ ہیں اور بہت اہم ہے، اہمیت کے حامل ہیں. امام خمینی کی شخصیت نے فارسی ادب پر جو اثرات ڈالے ہیں ان میں سے سب سے بڑا اثر یہ ہے کہ فارسی زبان و ادب کی جو رائج ٹرینڈ تھی، رجحان تھا، وہ تبدیل ہو گیا، ادبی رجحان میں تبدیلی آ گئی. یہ بہت بڑا ایک ان کی شخصیت کا اثر ہے. دوسرا بہت بڑا اثر جو ہے امام خمینی کی شخصیت کا ادب پر پڑا وہ یہ کہ شعراء و ادبا جو اس وقت تھے انہوں نے امام خمینی سے اثر لے کر معنویت کی طرف اپنی توجہ مرکوز کی. امام خمینی کی انقلابی شخصیت نے ادبا اور شعراء کو انقلابی ادب کی طرف ابھارا. انقلابی ادب وجود میں آنے لگا اور اس طرح دیکھتے ہی دیکھتے فارسی ادبیات میں ایک نیا ادب ظہور پذیر ہوا جس کو ہم ادبیات حماسی ادب کہتے ہیں، اور ایرانی اصطلاح میں اس کو ادبیات مقاومت یا ادبیات پائیداری کہا جاتا ہے. انقلاب اسلامی کے بعد ادبا و شعراء معنویت کی طرف توجہ مرکوز کرتے ہوئے معنویت پر لکھنے لگے. معنوی مضامین جیسے ظلم ستیزی، عرفان، اخلاقیات، مردم گرائی، اس طرح کے مضامین وجود میں آنے لگے. اور جو ایسے صاحبان قلم تھے جو بالکل برہنہ اور فحش تصویر پیش کرتے تھے، ان کے اس ادب پر پابندی لگ گئی، ان کی تخلیق اور ترویج روک دی گئی انقلاب اسلامی کے بعد. یہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہے امام خمینی کا کہ انہوں نے فارسی ادبیات میں سے جو یہ گندگی پنپنے لگی تھی اس کو روک دیا اور اس پر پابندی لگ گئی. خلاصہ کلام یہ کہ امام خمینی کی شخصیت نے جہاں سماج کے دیگر شعبہ جات میں اثرات مرتب کیے، وہیں شعبہ ادب پر بھی مثبت اثرات مرتب ہوئے، اور ادبا اور شعراء کو معنوی مطالب کی طرف متوجہ کر کے قوم و ملت کی حقیقی کامیابی کے لیے راہ ہموار کی امام خمینی کی شخصیت نے. اس لیے کہ روحانی و معنوی زندگی ہی ابدی زندگی ہے. مادی و جسمانی تعمیر و ترقی تو بہت عارضی ہے اور بہت جلد ختم ہونے والی ہے. اصل چیز وہی معنوی زندگی ہے جس پر امام خمینی نے کام کیا اور ادبیات کا رخ بھی معنویت کی طرف موڑ دیا. آخر پر میں آپ سبھی بینندگان عزیز کی توجہ اور وقت دینے کے لیے بہت ممنون اور مشکور ہوں. آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کے لیے دعا گو ہوں کہ انشاءاللہ خدا آپ سبھی کو سلامت رکھے، زندہ رہیں، آباد رہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. سپاسگزاریم جناب یار عباس میر. ما در قسمت پایانی برنامه در خدمت جناب امیر عاملی هستیم از ایران، شاعر و نویسنده و در خصوص شخصیت ادبی امام و بازتابند در سراسر جهان از ایشون میشنویم. در خدمت جناب استاد امیر عاملی هستیم. به نام خداوند جان و خرد که زین برتر اندیشه بر نگذرد و با عرض سلام و ادب خدمت مخاطبین محترم. به ابتکار آقای دکتر قزوه قرار شد ما آیینگی کنیم ابعاد عرفانی، عاشقانه و شاعرانه امام رو، امام خوبی ها و امام مهربانی ها، امامی که آنچه خوبان همه داشتند او به تنهایی داشت. خب در مورد امام سخن گفتن کار ساده‌ای نیست، اگرچه سهل و ممتنع. از نگاه یک آدم عامی بخوای نگاه کنیم میشه تعریفشون کرد، اما از نگاه یک کارشناس خب ابعاد تازه تری از امام برملا میشه. در بدایت علما که
آغاز میکردن به درس حوزوی خوندن نصاب الصبیان میخوندن و این نصاب الصبیان همون آموزش بدیع عروض بود. عروض رو آموزش میگرفتن، همون مفتعلون فاعلون که مولانا رو کشته بود، که گفته بودن قافیه اندیشم و دلدار من، گویدم مندیش جز دیدار من، حرف و گفت و صوت را بر هم زنم، تا که بی این هر سه با او دم زنم. امام هم در حوزه قافیه و عروض و بدیع رو می آموزند و در نهایت در کنار تمام اندیشه های فقهی و سیاسی و جهانبینی های بی‌نظیر و ترین ها، بهترین ها، اولین ها، شعر هم می سرایند، یکی از 7 هنر مشهور. و می بینیم که امام در سرودن هم کم نمیارن، تمام دقایق و لطائف عرفانی رو در شعر خودشون به تصویر و به تماشا میذارن، به تصویر میکشن و به تماشا میذارن. امام بعد از اینکه از دنیا رفتن خب دومین رکورد عالم رو شکستن. آغازین رکوردشون استقبالی بود که مردم کردن از ایشون هنگام بازگشت به ایران عزیز، و دومین رکوردشون این بود که تشییع جنازه خیلی با شکوه بود، یعنی واقعا بی‌نظیر بود. خانواده امام دیدن مردم خیلی بیتابن، خیلی دارن بیتابی میکنن، یه پرده از اسرار امام برداشتن و غزلی از غزلیات امام رو به مردم قدرشناس ایران و جهان هدیه دادن و به ناگاه فرزندشون اومدن این غزل مشهور رو ارائه کردن که من به خال لبت ای دوست گرفتار شدم، چشم بیمار تو را دیدم و بیمار شدم. امام از خودشون بخشی از عرفان رو رونمایی کرده بودن که رزمندگان همه متعجب شدن، مردم متعجب شدن. امام با اون صلابت در رزم، در بزم این چنین، و اون مسئله مشهور ضدان لا یجتمعان باطل شد. دیدیم دو چیز ضد با هم جمع میشن. بزم و رزم رو امام با هم آمیختن، همچون جدشون مولا علی علیه السلام. و در رزم آنچنان بودن که با یک اشاره خیلی جان نثاران میرفتن برای کشته شدن، از جمله برادر خودم شهید علی اصغر عاملی از جبهه‌های غرب اومده بود خسته، پای تلویزیون امام فرمودن امروز رفتن به جبهه واجب کفایی است. دیدم ساکشو بست. رفت در عملیات رمضان دچار اون مثلثی های شوم اسرائیل شد، اون رژیم کودک کش و جعلی، و از اون قامت رشید قیامتگونه برای ما چی آوردن؟ یک دست و یک سینه و یک سر. ما چی کاری کردیم؟ بیتابی کردیم و طلبکاری؟ نه، گفتیم سر خم می سلامت شکند اگر سبویی، یعنی امام سلامت باشن اگر دل ما شکست. همه رو نثار امام کردیم، نه ما، بسیاران. در واقع امام نسل نمیران رو آغاز کردن و رونمایی کردن و پرده گشایی کردن. اما امام در آینه شعرشون امام دیگری بودن، امام عارف، امام عاشق، عاشق عارف، عارف عاشق، یعنی کسی که ابعاد تازه‌ای از خودش رو به ما نشون داد. و ما دیدیم که حافظ و سعدی و مولانا چگونه می سرودند. امام اولین کسی بودند که کلام عرفانی رو به صورت نه فیک و جعلی بلکه اصلی و واقعی به نمایش گذاشتن. و امامی که در سخنانشون فرموده بودن مسجدها سنگر است، مسجد را خالی نگذارید، مساجد را خالی نگذارید، در شعر فرمودن در میخانه گشایید به رویم شب و روز، که من از مسجد و از مدرسه بیزار شدم. از کدوم مسجد و کدوم مدرسه؟ همه چی رو تقسیم کردن. کدوم اسلام، کدوم دین،
همینطوری به صورت فله‌ای دیگه نگاه نکردن به دین. دیدید اسلام ناب رو با اسلام آمریکایی تقسیم کردن. در ادبیات هم امام سخنانشون کاملا عرفانی بود و حکمت بود. ان بعض الشعر لحکمه، در شعر امام متجلی بود و ما می‌دیدیم که سراسر اشعار امام حکمته و این حکمت یک مرد عارفه، یک عارف مرده، جعلی نیست. می و ساقی و ساغر و معشوق و عاشق رو فقط مستعمل استفاده نمیکنه، خودش در اوج عشقه. ابعاد امام رو باید بزرگان باکاوی کنن. ما الان در مقابل دماوندی ایستادیم که اگر از ما سوال کنن چی میبینیم، ما یه تیکه سنگ میبینیم. هرچی زمان دورتر میشه، زمان میره عقب، ابعاد امام گشوده تر خواهد شد و شما وقتی چسبیدید به دماوند از شما سوال میکنن چی میبینی؟ میگید یه تیکه سنگ. میرید دور میشید میگن چی میبینی؟ میگید دماوند میبینم. امام اون دماوندی است که با گذر زمان نه تنها محو نمیشه بلکه بزرگتر نشون داده میشه. اشعار امام بسیار عمیق، عرفانی، ناب، زیبا، با تمام اوج و حضیضها و با تمام اصطلاحات عرفانی که لااقل میتونم بگم چون منی نمیتونه بفهمه. ما یک گرته ای از امام رو در اشعارشون میفهمیم، یک غباری برمیداریم. این دریا ژرفناش زیاده و کرانه ناپیداست. امام که در 14 خرداد خرقه تهی میکنن و به ملکوت میرن، میفرمایند روزها میگذرد، حادثه ها می آید، انتظار فرج از نیمه خرداد کشن. عجیبه، در 14 خرداد از دنیا میرن و انتظار فرج از نیمه خرداد میکشیدن. بی سببی نیست و این رمزها همین گونه به اتفاق نیفتاده. امیدوارم یه روزی اهل فن رمزگشایی کنن و ما به امام عرض کنیم تعالی الله، چه مستی و چه دستی. افتخارم اینه که بیش از شاید 100 بیت و چندین غزل و مثنوی در وصف و در رسای امام سرودم. از اون زمانی که زنده بودن در حضورشون خونده شد. ای لحظه به لحظه تماشایی، وی فاصله بین ما و تنهایی، لبخند زدی و غنچه گل کردی، هم غنچه و هم گلت تماشایی، با جور برادران یوسف کش یعقوبی و شیوه شکیبایی. سپس عرض کردم اماما، راحت به سان خانه خورشید روشن است، کور است آن که می کند انکار آفتاب. راه امام روشنه. امیدوارم از این راه به بیراه نریم که این راه جز در این کلام امام نیست که پشتیبان ولایت فقیه باشید تا آسیبی به مملکت شما نرسد. پشتیبان اون پیر خراسانی امام حاضر که فرمود دل بسته هرچند امین بسته دنیا نیم، اما دل بسته یاران خراسانی خیشم. میبینید که جانشین امام می سرایند، خیلی امروزی تر، خیلی دقیق تر و همچنان رهبران ما شاعرانند و شاعران ما رهبران. درود بر شما، زنده باشید. التماس دعا. و آخرین سخنرانمون جناب حجت الاسلام المسلمین سید عبدالله حسینی، مقیم افریقا، که ایشون هم به هر حال از همون مملکت انقلابی یعنی ایران اسلامی هستن و اونجا خلاصه تشریف دارن. از ایشون در خصوص شخصیت ادبی امام میشنویم و انشالله بهره مند خواهیم شد. بسم الله الرحمن الرحیم. صحبت در مورد مقام ادبی حضرت امام و نقشی که این بزرگوار در اطلاع ادبیات و شعر در ایران اسلامی ایفا کرد کار سختی است، با توجه به اینکه یک تحقیقات دامنه‌داری در این رابطه
لازم است که عده‌ای از ادبا و کسانی که دستی بر ادبیات دارند باید در این رابطه تحقیقات گسترده‌ای رو به انجام برسونند. اما در حدی که خب در وسع این بنده حقیر هست، خدمت عزیزان مطالبی رو به اختصار عرض میکنم. یکی از جنبه‌های اون ادبیات حضرت امام اینه که ما از مقام ادبی ایشان بعد از انقلاب و بعد از رحلت ایشان مطلع شدیم. یعنی یک کسی در طول زندگی خودش همیشه شاعر بوده، همیشه با شعر زندگی می کرده، شاید هر هفته یک غزل می گفته، شعر می گفته و حتی یکی دو تا از دیوانهای شعر ایشان، مجموعه های شعر ایشان گم میشه که حالا به این موضوع هم من خواهم پرداخت که یک کسی بود ادعا میکرد ارتباطش رو با حضرت ولیعصر ارواحنا له الفدا و حضرت برای امتحان اون شخص 3 سوال میکنه، میگه که این شخص اگر با حضرت ارتباط داره این 3 سوال رو جواب بده تا من ببینمش. اگر مدعی ارتباط با حضرت ولیعصر هست خب باید بتونه به این 3 سوال جواب بده که اون 3 سوال یکیش یک مسئله فلسفی بوده در ارتباط با بحث حدوث و قدم که خب این از اون مسائل بسیار غامض فلسفی است که تمام فلاسفه در این ارتباط اختلاف داشتن که آیا حدوث چیه، قدم چیه و قدیم بودن پروردگار به چه معنایی است. حالا این یکی از موضوعات غامض فلسفی بوده که احتمالاً در اون زمان حضرت امام خیلی داشته بهش فکر میکرده و میگفته بالاخره اگه این شخص با حضرت ولیعصر در ارتباطه دیگه نظر حضرت ولیعصر علیه السلام رو در این ارتباط بپرسه و بیاره تا من ببینم مثلا این چقدر ارتباطش با حضرت قویه. موضوع دوم یه عکسی بوده منسوب به حضرت رسول اکرم صلوات الله، مربوط به جوانی‌های رسول اکرم که خیلی حضرت امام این عکس رو دوست داشت و مدت‌ها این عکس رو نگه می داشت و نگه داشته بود و به ارتباط خاصی عکس چهره ملیح یک جوان 10-12 ساله رو نشون میداد و حضرت خب حالا توی اون شرحش آمده که این اصل این عکس در موزه لوور فرانسه نگهداری میشه و توسط اون راهبی که حضرت رو در 12 سالگی دیده بود کشیده شده و همچنان هست. خب حضرت امام یکی از موضوعات سوالاتش این بوده که این عکس چقدر واقعیت داره، از حضرت بپرسه ببینه این عکس واقعی هست یا نیست، این نقاشی از کودکی های حضرت رسول اکرم چقدر با واقعیت نزدیکه و درسته یا نه، انتساب درسته یا نه. موضوع سوم دیوان شعر ایشون بوده که این دیوان شعر من در جوانی گم شده و حضرت میتونه به ما بگه که مثلا این کجاست و در کجای کائنات حضور داره که من برم و این دیوان شعرم رو پیدا کنم. از قرار معلوم خیلی از گم شدن این دیوان شعر حضرت امام ناراحت بوده که در یک چنین شرایطی که امکان حتی احتمال دسترسی به حضرت بوده توسط حالا این شخصی که به هر حال مدعی دروغین هم بوده، یعنی این شخص رفت با این سوالات و هیچ وقت بر نگشت، در یه همچه فرصتی میاد
و در ارتباط با گمشده‌ای که خیلی براش عزیز بوده سوال میکنه. منظورم اینه که این کسی که در طول عمر خودش با شعر زندگی کرده و شاعر خوبی بوده، یعنی حالا مثلا اگر ما شاعران امروز معاصر ایران رو بخوایم دسته‌بندی بکنیم، بگیم مثلا ضعیف، متوسط، خوب و عالی، حضرت امام قطعاً اگر مثلا جزو شاعران عالی کش زمان نباشه، حتما جزو شاعران خوب معاصر ما بود. یعنی هم بر معنا مسلط بود، هم بر وزن مسلط بود، هم بر عروض مسلط بود، هم بر قافیه مسلط بود، هم بر تمام اون زیبایی های ادبیات قدیم و شعر کلاسیک رو حضرت امام به خوبی میدونست و مسلط بود و این در دیوان خودش کاملا مشهوده. یکی این که مشهود بود از شعر ایشان که ایشان با ادبیات و اشعار دیگر شاعران به خصوص مثلا مولوی آشنا بوده و تحت تأثیر حافظ بوده و بسیاری از اشعار ایشون مشخصه که تحت تأثیر بسیاری از شاعران گذشته بوده به دلیل مطالعه زیادی و آشنایی زیادی که با شبت خدمت شما ادبیات گذشته داشته. حالا جنبه های مختلفی هست. حتی من یک داستانی رو در هفته قبل در گروه مطرح کردم در ارتباط با ایشان و یک مطایبه‌ای هست که حالا اینجا هم عرض میکنم که با آیت الله بهاءالدینی در فیضیه نشسته بودند و حافظ میخوندند و خب این حافظ خواندن، مثنوی خواندن، آشنایی با حافظ، آشنایی با مولوی که اینها همه اعتقاد به وحدت وجود داشتن از یک لحاظ و اصلا کلا مقوله شعر در حوزه برخلاف مروت حساب می شد. یعنی یک کاری بود که آخوند نباید انجام بده، ممنوع بود، خط قرمزی بود که آخوندا نباید خیلی اهل شعر باشن، اهل تغزل باشن، اهل شبت خدمت شما که مطایبه باشن و بخوام بیان شعر بخونن و غزل حفظ کنند و اینها که من بعد از شنیدن این داستان حالا یه دو بیتی گفتم اونم خدمت شما عرض میکنم، یه ربایی گفتم. خب این آیت الله بهاءالدینی و حضرت امام نشسته بودن و دیوان حافظ رو میخوندن. یه طلبه‌ای داشته رد میشده. آقای بهاءالدینی برای اینکه طلبه نبینه ما داریم شعر میخونیم بلافاصله دیوان رو میگیره و میبنده و پنهان میکنه. اما حضرت امام میگه بده اون دیوان شعر رو ازش میگیره، میاره، باز میکنه و بلند در حالی که اون طلبه میشنیده شروع میکنه به خواندن یک غزل از حافظ با این صورت: گل بیرخ یار خوش نباشد یا ابوالفضل، بی باده بهار خوش نباشد یا ابوالفضل. ببینید چقدر رند بوده حضرت امام که اینقدر شبت خدمت شما هم علاقه خودش رو به شعر حفظ میکرده و هم اینجوری به دیگران شبت خدمت شما که تعامل داشته، هم میخواسته آزاد باشه در ارتباط با شعرخوانی و هم نظر دیگران براش مهم بوده. به هر حال ببینید چه شرایطی بوده که خواندن غزلی از حافظ باید با این لطایف الحیل باید انجام می شده و در این شرایط خب حضرت امام شعرش رو می گفته و شاید این دیوان و برخی از اشعار ایشون خوشبختانه شاید امروز موجوده. به هر حال حضرت امام در طول عمر خودش این مسئله رو به هیچ کسی نگفته بود. البته خب ممکن بود بسیاری از عزیزان نزدیک ایشون با این قضیه آشنا بودن ولی خب صلاح نمیدونستن که در ارتباط با مقام ادبی حضرت امام تا وقتی که
در حیات بودند صحبت بشه. اولین بار فکر میکنم 40 حضرت امام بود که از مقام ادبی حضرت امام پرده برداری شد با اون شعر معروف من به خال لبت ای دوست گرفتار شدم، که خب در زمان خودش یک موج بسیار گسترده ای رو در جامعه ادبی ایران آغاز کرد. اون زمان بود که من این رباعی رو گفته بودم که در بند نام و در گرو، در بند نام و در گرو نام نیستم، لرزان ز تیغ تهمت و دشنام نیستم، گر مدرسه مخالف کیش معاشق است، من زین به بعد حجت الاسلام نیستم. بسیار سپاسگزاریم از یکایک عزیزان، سروران گرامی و استادان ارجمند که به هر حال وقت گذاشتند و از فرمایشات ارزشمند تک تک شما بزرگواران استفاده کردیم و همینطور از بینندگان عزیز که از اول برنامه تا به حال ما رو همراهی کردن. از همه شما تشکر میکنیم و به هر حال وظیفمون هست که اون میراث ارزشمندی که امام خمینی رضوان الله تعالی علیه به جا گذاشتن رو ما خلاصه ازش صیانت کنیم و بتونیم که به نسل بعدیمون در سراسر دنیا منتقل بکنیم که بجز اخوت، برادری و به هر حال انسان دوستی، عدالت چیز دیگری نیست. همه شما رو به خدای بزرگوار می سپاریم و امید سلامتی و آرزوی موفقیت داریم و السلام علیکم. خداحافظ.